سلام دوستان عزیز، به این ویدیو خوش اومدین. قرار امروز با هم دیگه پخت فلافل رو داشته باشیم. لطفاً با ما همراه باشین و اگه خوشتون اومد ما رو سابسکرایب کنید. 3 پیمانه نخود که شب قبل حسابی خیسش کردیم و چند بار آبش رو عوض کردیم تا حسابی نفخش گرفته بشه. 1 عدد پیاز متوسط، 1 عدد سیب زمینی متوسط، حدود 3 تا 4 حبه سیر، 2 عدد فلفل. البته بستگی به سلیقتون داره، ممکنه که بعضیا تندتر دوست داشته باشن، میتونن فلفل بیشتری استفاده کنن. من از فلفل تازه استفاده کردم، ولی میشه از پودر فلفل سیاه یا قرمز هم استفاده کرد. جعفری حدود 1 مشت پر، زیره سبز یا سیاه، زردچوبه، پودر تخم گشنیز، از هر کدوم حدود 1 قاشق چایخوری، نمک به مقدار لازم و حدود 1 قاشق چایخوری هم به پودر بیکینگ پودر برای اینکه فلافلامون داخلشون سبک و پوک بشن. آب لیمو حدود 1 قاشق غذاخوری.